یک ترانه کهن عربی اینطور شروع می شود: فقط خدا و خود من می‌دانیم در قلب من چه می‌گذرد. امروز بعد از خواندن آنچه برایم نوشته‌ای می‌توانم به این ترانه اضافه کنم که فقط خدا و من و ماری می‌دانیم در قلب من چه می‌گذرد. دوست دارم سینه‌ام را بشکافم، قلبم را بیرون بکشم و در دست بگیرم تا همه ببینند. زیرا کسی که خود را برای خویشتن آشکار می‌کند آرزویی شگرفتر از آن ندارد که دیگران درکش کنند. همه ما اشتیاق دیدن نوری را داریم که پشت در است. دوست داریم این نور به میان اتاق پیش روی همه بیاید. اولین شاعر جهان حتما بسیار رنج برده است، آنگاه که تیر و کمانش را کنار گذاشت و سعی کرد برای یارانش وصف کند هنگام غروب خورشید چه احساس کرده. و کاملا محتمل است که این یاران حرفهایش را مسخره کرده باشند، لیک او باز چنین میکند، چون هنر راستی میخواهد هنرمند در آشکاریش بکوشد. هیچ کس نمیتواند به تنهایی از زیبایی که درک میکند لذت ببرد. و این گونه است که زندگی در ما دو تن که در جستجوی مطلقیم تا با تمام وجودمان از هر لحظه لذت ببریم. امروز قلبم آرام است و آرامش و شادی جایگزین دلنگرانی های همیشگیم شده. دیشب عیسی را در خواب دیدم، همان چهره مهربان، آن چشمهای درشت سیاه که شعله ور می نماید و به جلو خیره است، آن پاهای خاکالود و حضور نیرومند روحش با آرامش آنان که می دانند چگونه باید به زندگی راست بنگرند. آه ماری عزیزم، برای چه نمیتوانم هر شب خواب عیسی را ببینم؟ برای چه نمیتوانم با همان آرامشی به زندگی خود بنگرم که او میتواند در یک رؤیا به من منتقل کند؟ چرا نمیتوانم روی این زمین با هیچ کس دیدار کنم که بتواند همچون او چنین ساده و چنین مهربان باشد؟ خیال حقیقت مطلق را می‌بیند، جایی که گذشته، اکنون و آینده به هم می‌رسد. خیال نه به واقعیت ظاهر محدود است و نه به یک مکان، همه جا می‌زید. خیال حیات آزادی ذهن است، به جنبه‌های گوناگون هر چیز تحقق می‌بخشد. خیال رو به تعالی ندارد، نمی‌خواهیم رو به تعالی داشته باشد، فقط می‌خواهیم آگاه تر باشیم. دوست دارم سراسر زندگی را که در من است زندگی و هر لحظه را تا نهایتش درک کنم. ماری عزیزم، فهمیدم تمام مشکلاتی که از تو بر سر من آمد به خاطر حقارت و ترسی در خود من بود. ماری دلبندم، همیشه میگویند همه میتوانند هر روز در ساعت معینی بیدار شوند، چای بنوشند و به بستر بروند و از این انضباط راضی‌اند. از نظر من این مردم همیشه فقط همان یک روز را زندگی میکنند.
اگر بتوانم در قلب یک انسان گوشه‌ای تازه را به او بنمایانم، بیهوده نزیستم. موضوع خود زندگی است، نه شعف یا درد یا شادی یا ناشادی. نفرت به همان اندازه دوست داشتن خوب است. یک دشمن میتواند به خوبی یک دوست باشد. برای خود زندگی کن، زندگیت را بزی. پس به راستی دوست انسان خواهی شد. نیازمند آنم که بگذارم چیزهایی که باید رخ بدهد. پس باید برای حوادث غیر مترقبه آماده بود. برای من هر روز که میگذرد تفاوت دارد و 80 سال هم که بشوم همچنان منتظر تجربه های میمانم که درون و بیرونم را دگرگون کند. وقتی پیری میرسد دیگر به کارهایی که کردم نمیاندیشم، دیگر گذشته. میخواهم از هر لحظه زندگی که هنوز برایم باقی مانده استفاده کنم. نه برای مسائل مهم که تنها میتوان برای کارهای خرد برنامه داد. آن که برای کارهای مهم برنامه میریزد همه چیز را به مسائل کوچک مبدل میکند. در طوفان چیست که مرا چنین به جنبش می آورد؟ چرا هنگام وزش طوفان بس بهتر و نیرومندتر و از زندگی مطمئن‌ترم؟ نمیدانم. و باز طوفان را بس بیشتر از هر چیزی در طبیعت دوست دارم. یک انسان می تواند آزاد باشد بی بزرگ بودن، اما هیچ انسانی نمیتواند بزرگ باشد بی آزاد بودن. ماری محبوبم، دیر زمانی است که در سکوت ماندم. کار میکنم، بسیار میخوابم و احساس میکنم آن همه کار همچون خواب از میل به سخن گفتن بازم می‌دارد.